مقام عظما این هفته چندین خنجر به قلب دلواپسا زد و آبروی شما هم برد. بعد از 3 ماه سکوت سنگین و مرگبار در مورد مسائل اصلی نظام مثل برجام و رابطه با آمریکا یک مرتبه باردش 3 بار توی هفته صحبت کرد، ولی کاش نکرده بود. همش عجز، همش بدبختی. یه عربده نکشید مغز رضای دلواپسا، دست از پا خطا نکرد. گفتیم باشه تو ملاقات با نخست وزیر سوئد تلافی میکنه، اونجا دیگه بدتر. به من عاجز بدبخت کمک کنید. بعدش بدتر شد، معلوم شد که آمریکا و سوئد پیشکش جلو شیخ فری هم واداده. من حتی به این فکر میکنم که نکنه آقای دکتر مقام عظما خدای نکرده آمریکایی باشن. منظوری ندارم، بیشتر از این بابت که هیچ غلطی نمیتونن بکنن. صاحب کمیرم ناکس بذار کنار، هرچی ما هیچی نمیگیم تو چی داری میگی این وسط؟ سربسته میگم آقای دکتر، در قالب یه معما. اون چیه که چشم داره ولی نمیبینه، پا داره ولی راه نمیره، بال داره ولی پرواز نمیکنه، نوک داره ولی غذا نمیخوره. من بگم پرنده مرده. ناکس مرده شوره سربسته صحبت کردن تو ببرن. همه فهمیدن که منظور دینه که اون کیه که ولی فقیه ولی کشکم بارش نمی کنن. تو قانون اساسی بالای 3 قوه است ولی عرضه جمع جور کردن یکیشون هم نداره. قرار بود گدایی رو بذاره کنار ولی ترک عادت موجب مرضه. مرحوم بابی یه رفیقی داشتن خدای رشوه و اختلاس و از این حرفا. پسراش کارنامه شونو گرفتن اومدن خونه. اولی رو کارنامه رو نگاه کرد دید یه تجدیدی داره، 2 تا محکم گذاشت زیر گوش طرف. کارنامه دومی رو نگاه کرد که 3 تا تجدیدی داشت. یه نگاهی کرد و گفت اشکالی نداره پسرم، سال دیگه انشالله جبران میکنی. اونی که کتک خورده بود به داشه گفت نفهمیدم چطور شد تو رو که بیشتر تجدیدی آوردی هیچی نزدت؟ گفتش که آخه کارنامه رو تاک کردم یه 10,000 تومانی گذاشتم وسطش. روشن شد که همچی بذارم که هرچی عادت داری ترک کنی. آیه دکتر سوال زیاده و وقت کم، لطفاً خلاصه جواب بدین. مثل راننده تاکسی امروز داشتم میومدم اینجا تا مقصد رو گفتم و فهمید که مسیر کوتاه، گفت وقت نمیشه بحث رو باز کنیم، فقط بدون خیلی مسائل پشت پرده است که شما ازشون بیخبرید. راست گفته، آفرین به راننده استراتژیکی. پشت پرده هاش پیش منه ولی وقتم باشه همه رو نمیکنم. بله آی دکتر، این یکی رو بگین که چرا حاجی روحانی دم در آورده و دستگاهش دم در آوردن. دم چیه؟ زبون این هوا از وضعیت مقام با سوء استفاده میکنه این نامرد که امتیاز قدرت بگیره. این پر رو شاگرد پر رو به معلمش گفتش که دایین فوت کرده بود امتحان رو خراب کردم. معلمه گفت 3 بار داری همینو میگی که. شاگرده گفت 5 تا دایی دارم، اگه جون 2 تای دیگه برات مهمه نمره رو بده بیاد. ولی بالاخره چرا مقام عظما 2 تا نمیزنه تو دهن این حاجی روحانی؟ حاجی روحانی که عظما رو گیر ننداخته، اوضاع خراب هم عظما هم شیخ فری رو با هم گیر انداخته. اگه اوضاع خراب نبود که خب عظما شیخ فری رو میخورد میذاشت کنار. مرحوم بابی همیشه میفهموندن مثلا باهاتو عرض میکردم بله میفهموندن طرف مرد تو اون دنیا. بهش گفتن چطوری مردی؟ گفت هیچی شیر گاو خوردم. گفتن شیر خراب بود؟ گفت نه موقعی که داشتم میخوردم یهو گاوه نشست. روشن شد یا شیر بگم برات بیارن. ولی آیه دکتر این جواب کافی نیست. دارم میگم که از یه طرف دور و زمونه عوض شده، عظما جرأت هارت و پورت نداره. انتخابات هم تو راه و داستان فتنه و ریختن تو خیابون و باقی قضایا که اصلا دیگه صحبتشون نکن. همه چی به عظما میگه این زهر داخلی رو برو بالا. آره خب بره عظما که زهر هسته‌ای رو خورده، تو منطقه هم که دارن میریزن تو حلقه زهر که از حد گذشت، چه 1 جام چه 100 جام چرا نخوره آی دکتر؟ هم کمیرم تو فرق زهر رو با راحت الحلقوم میفهمی؟ آیه دکتر یه حکایتی تعریف میکنم، هیچ منظور و اشاره خاصی هم ندارم. ببینید روزی حکیمی از شاگردی پرسید چرا به تحصیل علم میپردازیم حال آنکه میدانیم هرگز به تمامی علم دست نخواهیم یافت. یکی از شاگردان پاسخ داد چرا زندگی میکنیم حال آنکه میدانیم در آخر خواهیم مرد. حکیم با پشت دست محکم خوابوند توی دهن شاگرد و گفت سوال منو با سوال جواب نده.
کس فکر نکن نفهمیدم که بعد حالا هیچی نمیگم ولی به اندازه دعوای ده 4 تا برنامه پرونده خودتو سنگین کرد. باشه آقای دکتر، عظما زهر رو نخوره، پس هارت و پورتو بکنه دیگه. اگه هارت و پورت هم نکنه دیگه ولی فقیه چه خاصیتی داره؟ قربونه دارم. وارد اسرار نظام نشو، من سربسته میگم. آدم عاقل استراتژیکی هارت و پورت رو موقعی میکنه که عرضه داشته باشه پیشو بگیره، نه اینکه همچین که طرف یه جمله گفت مواظب حرف زدنت باش، شیخ فری و عظما و بقیه همه ماستا رو کیسه کردن. مرحوم ابوی همیشه میفهمودن بزن بهادر. عرض میکردم بله، میفهمودن که یکی تو خیابون بوق میزد، طرف داد زد چه مرگته، داری میری سر قبر بابات؟ او یارو جلو ماشین نگه داشت و اومد پایین، معلوم شد از اون برسی هیکلای دبشه. گواره مشکلی داری؟ این طرف گفتش که نه خیر، فقط التماس دعا دارم و تقاضای این که از طرف منم یه فاتحه براشون بخونی. آیه دکتر، اصلا چرا مقام عظما مجبور این موضع‌گیری و گردن خودش بندازه که هر طرف میچرخه یه فضاحتی به پا بشه؟ سکوت میکنه همه شک میکنن که ترسیده، حرف میزنه همه مطمئن میشن که ترسیده. اصلا این کارا رو بذاره به عهده حاجی جنتی و احمد خاتمی و موحدی و صدیقی و وگرنه اینا دیگه چه خاصیتی دارن همجور مثل لبونش اصلا اونجا؟ بحث خاصیت اینا که خب خیلی سوال سختیه، ولی کار حساسو که نمیشه سپرد دست هر کس و ناکسی. اگه طرف زبون نفع باشه که ضایع میکنه. مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر. عرض میکردم بله، میفرمودن که مشنگه داشتشو برد در مونگاه پانسمانشو عوض کنم. پرستاره وسط کار گاز طبی تموم کرد، به مشنگه گفت برو یه گاز از اون مسئول داروخانه بگیر و بیا. هیچی دیگه، نشون به اون نشون که پرستاره داشه رو ول کرد، رفت مسئول داروخانه رو پانسمان کرد. روشن شد یه همچین بذارم که پانسمان لازم داشته. آیا دکتر داغونم کرده. آیا دکتر این برنامه هم تموم شده و شما کوچکترین مشکلی از این بدبخت مقام عظما حل نکردین، غیر از یه مشتی آبروریزی و فحش و فضیحت چیزی برای این بدبخت نخریدین شما تو این برنامه. از خدا میخواد امروز که با آبروریزی و فحش و فضیحت خلاص بشه، یقهشو ول بکنن. مگه ندیدی جلوی نخست وزیر سوئد چه فضاحتی را انداخت؟ دیگه چه کار باید میکرد؟ خب باشه، جلوی نخست وزیر سوئد مجبور بود، گدایی کرد، دست